ایران بردیا در تاریخ فلانی دست نکنه من انشالله حالا من درو کنم تا 5 ساعت سه شرطانی رسم دست حالا پیچه یابی؟ دست دارم نکنه اینه برون یه ساختمونی شیبندی شکره برون یه تمومه توی میزن برام که چند بیاد چیه برای چون هوا الان دست کرد بریدیم و در خدمت باران یا یه فاصله کسی پاس بالاخره ما هم شما و ما هم شما شیشتای اطلاع پاشن خیلی نه کلی اخر بزن نه زن به کلی حساب اطلاع پای میزیم این مو زار کن اصلا ساکن کاری بمون حساب مو بس کاری با آقا میدونم جازی چه زیرامسی درسته؟ مثلا یه مبلغی چه زیرام من شماره کارت حالا انشاءالله حقوق من یه چند روز یه روز حساب هم یه خورده شپیلیان رسید یه خورده چند سه چی میرسم و تا یه 2 روز یه روز حسابه هم شما دستی رسونم دایی پر ما هم در خدمتونیم قربونه دست در نکنه ما پام یه خورده این بی نه قربونه چه بچه آوردم تایرو دست در نکنه دایی ما هم میخوام پیروز دویدو رو من یه خورده پام بابت چند زنشو بالا دست در نکنه نه خوش انشالله خدا شفا بده همه ممنون دست در نکنه حالا علی بود که بچون بی زحمت سرش میخوام این میلیکسش پارو بیره کسی نمیشه داد که بچه حالا شما بس این رو زحمت نه اختیار حالا انشالله کلم تا آخر هفته رسونین دستمون چون ما یه 2 روز داشتی بندیش و اینش تمومه باید پیریزگامش کنیم چه خامرم سر کارم به تا همون سفتش کنیم به تا همون سفتش کنیم باش میخوام بند کنم استارت فرصت میشه تا باندیم شو چه یه لحظه سر تا باندیم شو چه نریزه بخیه به تا بیامیرزه لطفا نه دستش نیدم دست در نکن خودت درش بالا چی بتا چمان بالا اصلا سلام قربونه برم علی دست در نکن دست در نکن قربونه برم یا
کامل برانی بنده خدا آوردم راننده دست در پمپم دردی که دست در نکنه زحمت کشید سلام با دست در نکنه یالا خانم سلام سلام خوبی؟ وقت خوبی فاطمه؟ سلامتی خوبی؟ یالا لا خانم سنگو تشنال؟ سلام خوبی؟ سلام کنار چی خوبی؟ سلامتی؟ سلامتی ممنون سلامتی ممنون لا یه ما خوب سالها رفتیم مگه قرار که بریم با اون خانم صحبت کنیم شما صحبت کسی دیگه باش؟ نه ما فعلا هلا صحبت بی باش نچردیم زرامه راست ایران صحبت بزنیم نه دیروز اومد دستگیرش بردش داخل زندان در دارم فرستیم حالا هیچ چیزی نزدیم نه قبلی من خاطرم این موضوع با تماس گرفتم با زرام صحبت کنیم الان سهرا کجا بکنم داخل زمین من روه میدونم آره موزا باش صحبت کنم سیدم با تو شکایت خودش رو خود بزنیم اینطور چند زرام وقت شکایت کرد و خواستم چه حقیقتش رو دیروز چند دستگیرش بردش با تحصیلی تحصیل یه کاری کنیم چی ساختمونه نظر نام برش تو چه درست نام کشلگی سنردش که بینیم سنردش اینجاست بیدن کاریم نمیدونیم حالا بریم اونجا صحبت کنیم با خانم زرابه این طرف سالش این اصلا با خودمون همکاری میکنه که همه حقوقتون رو از طریق بگیرید یا حالا پارک نقشه ریخته واسه نمایی کرده ببینیم چی دیگه است حرفش چی تا بریم اونجا باش صحبت کنیم نزدیکه با خودتون نزدیکه طبعا منتش حالا چی کاری اوستریه ده داستانست چی میگم خب نه یا نه خمود به باید صحبت کنیم خب باشه الان منتظر برای میگیم باش سلامت هم دیگه زیر بده رو راه نه ذات رنگای گرمه یا خورده ای؟ ها ریوری این جرما چیست؟ سیار جرمی رو چه خبر شاد چی کردی؟ خواسته چی کردی؟ رفتم شکست سیده کردم الان داخل زندونه درست شما بابت چه مسئله شکایت کردین؟ میخواید چیکار کنید باش؟ حق بچم بسونم بچم حق دارم دارم زرا ما چند باری هم باید گفتم چه وقتی شکایت بیا با ما بیا شهادی بده سیما پرونده ما سرش بررسی کنیم آقا دو چی سرش بررسی کنیم الان ما محکومش کردیم هر چی حق مو بخیم وش بجرمیش تو با ما بره بیا اون سی شاهدم اون موقع هر چی بجوری ماما نصف شهیدیم تو نه میخوام زرا پرونده این چردیم خانم سنگپور ببین ما الان به پرونده داریم کاری کنیم کار قانونیش هم بیشترش انجام دهیم با سعید هم دادگاهی داریم هر هفته دو هفته یه بار بریم دادگاه و ییم و جلساتش برگزاری بود ما هم روال پرونده لیدونیم خب دونیم خوب کار کنیم سر شو بترین تیزی برسانیم شد حالا شاید ما بیو با ما کار کن هر کاری ما داریم سیما انجام بده حالا دی هر حقوق خانم سنگپور و خانم فاطمه و برادر خواهرش اینا رو که بیاریم یه بخشش هم به شما میرسه بخش هم به شما میرسه نه من زرا خون پرونده دارم عجب خیلی سی شاری هم شاری دوم سی فاطمه
خب من اومم بعد چی پرونده نبودی در نرسری پرونده نه من پرونده فقط به بای ما می‌بندم. هم دست و چی ما محکومش کنی هر چی حقی ما بیدام اینه با ما انجام بده تا ما هم یه قانون محکوم که کردیم الا یه بخش جزئی وش که حق خطوبه پرداخت کنیم به تو. قایمه چی حق میخوام بس- پرونده زرا دارم خب زرا این پرونده تا بخیر نه، سرش کار کنی بسیار هیچ میخوام چیزی هیچ بستونم. وجیرت نیا اصلا سیتو و بخیر سر جیرام پرونده خود کنی میخوام کار کنی شکایت چجوری چردم نیا میخوام یه ساختمون بزنم به نام بچم برم داخل ساختمونی؟ زندگی کنم میتونم چه ساختمونی داخل بزنی به نام سالن بچت؟ زندگی کنم ما اجازه نیدیم ساختمون بزنیم به نام بچه ساختمونن همش رو حقی مانه ما دو تا ساختمون بیشتر نیستن که هم با حقی ما خمونن بعد آخرش تعلق بجریم به ما او خونه خب به نام مدینه ولی خونه ایوری هنوز نمر به نامش اصلا ببخش خانم شما ازدواجتون اصلا رسمی قانونی نبوده بخوای نه هیچ ثابت کنی ازدواجی نبی هیچ ازدواجی نبوده یعنی هیچ قانونا اصلا شما زن شوهر نبودید این هم به ضررتونه بیاید ما گوش بگیرید با ما همکاری کنید حالا یه بخشی ما یه چیزی به بچه‌تون میدیم بابت حقش ولی که ساختمون بزنید به نامش نه نه مثل حالا فقط این- ساختمونی خوام میتونم ببین. داخلی خب ما هیچ وقت ساختمون جوت چیزی نیا نیم. ساختمون حقی ما بچه من خمونه خارتره بعد هر اصلا چی کس اینا بود اینا که بچه‌های قانونی و ازدواج قانونی و رسمی خب ما هنوز نتونستیم حقشون رو بگیریم شما اینجوری بدون مدرک بدون هیچی میخواید برید دادگاه هیچی هم دستتون نمیگیرید آزمایش دارم بیایید. چند دارم بیاید با ما کار کنید برای ما شهادت نه بدید نیام باشم کارا رو خام انجام زرا بدید پرونده شکایت خب چردم زرا تو بخیر دست سر پرونده پرونده؟ کار کنی چی جیرت نیا ولی بیه بای ما سر پرونده ما آقای بچه چی سرش جیران کاری نیا؟ کنی هر چی حقی ما بی هم نصفش هم میدیم من تو رضا نیرمش تا او ساختمونه بزن به نام بچم و سیرم رضا دیدمش اصلا شما اینجور پیش برید خودتون هم پاتون گیر میافته خیالتون راحت باشه چیز زیادی انگیزتون نمیاد از این هم بدبخت‌تر میشید یعنی همین ساده ازتون میگیرن بیاید به حرف من گوش بگیرید بیاید با ما کار کنید تا این سعید محکوم کنیم بره پی کارش الان- اینجوری که تنهایی برید بذارتون اگه درباره ساختمونه لن نظر داری این فکر مثل که در این ساختمونه چی فکر کن مدن بچم حق داره ساختمونی حق داره که بیا ساختمونه لیوانه بجره ویس براده اجاسی موسمه و هم کاری سرکان اومد و خوبی باید صحبت کنم ملوس بشی برای. میخوام باید صحبت کنم و این ساختمون. زنگ من شکایت ملوس چردم اینو بشین. الان داخل زندونه ما حق اومدیم بچم یه میخوام پیشنهادی به تو بدیم که یه چیزی گیر تو بیاد اینطوری من حق نهایتش بچم دو روز میخوام دیگه اجرا بشی سونم دو روز دیگه وانی سعیدی آمدن اعتراض دست میزنه خودش آزاد میشه شکایت شما هم ول میشه حتی باید با ما کار کنید شهادت بدید تمام مشکلتون حل. سرکان اومد و خوبی باید صحبت کنیم تو چه رفتی پرونده تشکیله پچکنی چه جیرتیا بعد چه فکر ساختمونه لمسرت که بدر من شکایت ساختمونه مال چردم مادر منه مال حق خمه بچم میخوام تو ساختمون مارت حق بچت اخه چی به ساختمونه لیوانه بجری کور هر خوندی قسمت این سعید بو میخوامش سی بچم حق نروی ساختمون بخیبه ما بجری فقط اومد این اصلا حرف ما بعد اصلا بگم. اجازه نمیدیم که ساختمان رو سعید بزنه به نام یکی دیگه سنداش پیش خانم مدینه خودش کاراش انجام میده نمیذاره حق بدون اجازه بچه به نام میخوام کسی بزنه. برادر الان حق بچه اجازه دلت میخوام خواست بیا بای ما شاهدی بره بعدا عیت چی جیرتیا ولی چی خطینا بخی پرونده فاطمه ایجاد کنی یا بره بخی حق تبسونی هیچی به جیرت نیا من حق بچه میخوامش بسونم حالا اگه میخوام یه تونستید چیزی بگیرید. الان داخل زندون هیچ حقی طوری گیرتون نمیاد مطمئن باشید بعضیش ایمانو می بات در بس کنیم که چه روزم که کشی سری من شکایت سعیده چردمه حق بچه میخوام خب هیچی و جیرش نیا ایتونه خب، پرونده نه تشکیل نه بچه دانستش. قانونی شه الان ما بخی حقمونه بسونی یه چی و جیر نیا ولی بچه نه هیچی و جیرش نیا چی تو جیش اصلا میام چون قانونی نیست شما اصلا خیانت کردید هم خودتون هم آقای سعید یه تو ظلم هم دارید بیا خب ولی اگه با ما همکاری کنید ما دیگه از این رابطه و خیانت اینا شکایت نمی‌کنیم کاری هم با شما نداریم شاید اگه به حق چیزی بچه گیر بچه‌تون میخوام. بیاد تو مجازات هم و بوم حق بچه میخوام ولی اگر اینطور بخواید پیش برید ما مجبوریم از خودتون از شکایت هم شکایتی کردیم پیگیریش کنیم کارمون انجام بدیم خونه حق چیزی بچه هم به نام بخوام. خب الان ما نیگم حق بچه تنیدیم بیا باید هم دستی ما و بوست پرونده ما کار کنیم حق بچه تخه میدون هر چه جیری مامه نصف شید من فقط یه ساختمونی دارم میخوام نه فکر ساختمون. ساختمون فکر ساختمونه لمسایت که ده ساختمون یه ساختمون ساختمون که نیست. میذارم میتونه بچه لام بچه تا شما بچه لام تنها ببینه نیست. زنده کنیم 4 تا بچه داره سعید اونا یکی ساختمون میخوان کجا باید خب بیاد بچه من بچه سعیده قانونی نیست شناسنامه اینا رو بیار ناشه مدرک درست هم. کردید شما آزمایش یارم چی بچه مال زین. سعیده ما داریم به نفع شما کار میکنیم به نفعتونه که همکاری کنید با ما فاطمه ای بره من نیرم من شکایت میهی بده دانی تا چردمه حق بچه میخوام
فاطمه بره میشه کن سید جان اجرم رفتم سی خود بدی مجازات بود هرم این رفتم سی خود بدی بود سی بریا بود ایما رم پای پرنده تنه میچشیم وسط ایما خانم- سی جیرت میام خانم زهرا حالا به خاطر خانم گفتم بیا اینجا یه چیزی گیر تو بیاد اومدیم اینجا با تو صحبت کنیم الان از این بدترش نکنید نه یه آقا تمیز به نفع ما میخوام شهادت بدید شکار چرتمه خواهم حق بچه ببسونم خب ببین اصلا این ساختمونا چیزی نیستن که سعید بخواد بزنه به نام بچه شما یا به نام یکی دیگه چون ما چنین اجازه نمیدیم الان خانم فاطمه هست برادر خواهرش هستن حق مدینه هست مهریه‌اش هست بخوایم حساب کنیم سعید به بهتر همیشه نسبت به کاری که با انجام بده حالا آب دیده شما هم اگه الان با ما همکاری کنید شاید یه چیزی گیر تو بیاد من خودم پادر نمی‌کنم ولی جداگونه بخواید برید هیچ گیر تو نمیاد نه من حق ببسونم میتونم داخلی ساده و سکان زندگی کنم هیچ زوره نیتری حق بچه ترش من بله. سیچه به این شرایط بزرگه بود خود نخواستی خود تو داخل مادر تنها صدیقه داخل ساختمون داری صدیقه داخل ساختمون بی هم پیشش بیری تو سی زلی بده میخوام حق بچه ببسونم میخوام مجازاتش کنم پدرته خب ما میخوایم مجازاتش کنیم ما می‌خوایم میخوایم مجازات محکومش کنیم میخوام ساختمون رو بسونم به تلم برام لیش همون اسم ساختمونی رو انسان دیگم چه ساختمونی برای راه، ساختمون برای راه. المفرونه خانم فاطمه روی که لطفاً دستم. درگیر ایجاد نکنید همون رای ساختمون ساختمون میخوام مجازاتش کنم برای نیرو آقای وکیل، بیا بریم. در علیه شما شکایت می‌کنیم بیا بریم ولی سی خوش خیلی بدی مطمئن باش به علم شکایت یه متر هم بگیرتون نمیاد یه متر ساختمون برای نیرو ما پیشنهاد چی بهتون به دادیم زودی به همین چادر باید تخلیه کنی بریم سی تخلیه کنم برای باش. میزانی را آن نفر. سید شما مجازات فکرات کنم بکنید. ما تا فردا هم بهت وقت یه میدیم. ساختمونی بسون سیخم به سیلم تا میتونی فردا- به این تا فردا شرایط هم بهت وقت دیدیم تمیز فکرت بکن بعد گان خبر کن بعدش ما دیگه میدونید ولی باشه. ساختمون لمه سرت بده باشه برای نیرو آسینا یا فرما تعذیت چی؟ نه بابا حسن برم داخل شهر دنه اوبی دنه رفتم آسینا من یا تعذیت کنم ای بغل ما ها بگردش من خیاطی کنی ها یه پارچه چی دوزم ببشی سدانه ای تمام هی دکتر دور زینبه لباس می دوستی؟ ها همه خورده پارچه بیا ای دوستی و تا پارچه داشتی چیزی خوب بیل نشون برای پارچه بسونم اینو من درست کنی؟ ها میان دستی رنگ درست کنم فروشش تو فراست سیمون تا همین درست شد من خیش سدانه کنی شما آتیش غذا درست کنم حالا یا خیسی هم پارچه بیاستی دورت دست دنده کنی هیام کنه ازیت کنم خواهش کنم تو نیستی کاری نچردم من برای خورده داخل شهر خورده پارچه بیام دوستش لا بشی خوبه از نه هبت مامانه ها؟ ها ببینه دوست داری؟ ها؟ اصلا دارم نشناسه ها خوبه بشی خوبه راحتم من گفتم کلام دیگه چشم تو یاد رفتی؟ رفتی کلاس؟ نه مو قبلا سی همی کارم خمه رفتم ته خانومی و شهرش خیلی دیده اروش آتیش سوزی بود قبلا ها رفتم همون رو ده به خاطر همی همون رو یار چردم ایران سر کار همون رو فعلا چه همونطوره تا منم بهتری بیانم روشن ما اصلا خبره میزانه؟ خبرنه دو تاسی جمع تو اومدی نیپا نداتی سیش؟ من قشنجه
اصلا کار خیلی خبرم پارچه بیان تیبت چند بیت پارچه خواهی بر چند روزی سی و سی آرزو سمت بیان باشه دست ها دیده چی بخیر تومون چی نخیر خواهشت نیستشو روژان روژان تیبت خواهد دارسید ها حالا تا اینه هم بدوزم سیه چی دختر زینب تیبت دست ده نکره سه دنه حالا کلا بشی پارچه تایی بیارم سمت بدو سی و آرزو باشه نوش خواهشی کنم تو رو نیسته هر وقت کار داشتی انتری بیارشون تو رو نیسته دست ده نکره سه دنه آس ماما چی؟ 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 فاطمه ویلو بعد سعید مزار بعد سمیه سال شی بعد زرا قانونی پیش برم شکایت شکنم جرد دوباره برم رضایتش برام بیارو یا مید صادره میبونه بره بعد حکم میشه بدتر کنم برای شکایت شکنم توی دست ساختمون یا ایتی بره بچم میتونم داخلی صادر زندگی کنم سه من حق داری ولی چی نیست و چه اینو سی آینده بسیارم جا نخون هیچی میخواستم جا خم پینا بریم هیچی میخواستم چون بسیم آینده خواد بسیم میتونم بیشتر عادی بسیار بزرش کنم یک سال بمونم جا پاییز زمستون یا برف بارون بزرستان داخلی یک سال در زندگی کنم بسیار سرما خیلی جاقای بعدی خونه یه چی بزنه نام ایالم تا برم این به عنوان شعاری رم چه صفاتونه ولی پرونده من نیبندم پرونده خوام زرایی اصلا همینه ها؟ بعد به سزا عملش برسه سید آدمو داخل زندون واسه زنده بعضیان خراب چه همین راتی بیدش میکنم هیچ وقت آزارش میکنم باید در ساختمون دو نام ایرانم تا آزارش کنم
سنه خوبی چه سیر داخل زندان. خوب و بیچاره. باید به این فرصت استفاده کنم. زنگ بزنم و آرمان بیای رو. چه باید مفصل صحبت کنیم درباره اون نامه چه دسته رسیبی. در مورد چی خواست کنیم بالاخره خواست کنه این پیشنهادی چه دوامه داد در موردش خواست کنه چه فکر باز نگشت بزنم تا آن رو بیاری تا برادرم نیرونی سنه خوب بیچاره داخل زندان. اما از بیاد طرف ده هم این ترسانز در آب یا کاری کنی چی بخواهی تونه و دستی ما بجره یا مشکلی هلی بود یا مشکل ده درستی بود تا از نجد ما آرمان راکنه داخل شهر بوی بتونه بیای الو آرمان خوبی؟ سلامت ممنون کنی؟ آرمان ایتری یه لحظه بیایی خونه ما کار دارم زریان همون نامه چی فرست نمی چه دست برادرم رسیبی نه آرمان الان برادرم دیروز تالا و سیز زریان زرار داخل زندان نیرونه میخوام جرانی بود بیاری تا در مورد این موضوع باید صحبت کنیم الان یه با تا بیای مفصل در مورد این جریان صحبت کنیم ببینیم این نامه تو دست برادران رستی تا تو شمخ باید رارم من آرما خیلی نکار بینیم باید بفهمم چه کار چیه یه چی ایت زرعت داره چه همچی نامه نبفرست و دست دید چه stayed با من برو بوی کلامه مستعد سر رفتم ایتو راه کنی یه رای بود چه می ایرن بزاد پیدا کنم را همه دست برادرم همه دست مدینه از زهرا خیلی خستم چردنده اون زهرا چه ده خدا کنه یه وقتی نخواب شکایت کنه و از سید بخواد چه ایتونه دو نامش و نام بتسش
ده آلمان زریان خش زرات سوگیده باید خوب نانه داری اوسی چه ما بیا میره که ده نه باز زرا و خیر آمد رفته اومد اینه رو باز زرا تصمیم جفت آمد زنده موشه در زرانه دنانو لاره پیشش نیره تا فعلا بیای سراغی هم زره باش بپرسم کاشتی آلمان جمعی رو فاطمه یا زرا یا مدینه نبیدنش هنچه دوباره مشکل پیش یاسی میرم سی برادر میگم فقط میخوام بفهمم چی این نامت تو دسته درستی پارچی فقط میخوام اینو بفهمم وقتاً که نوی گودر برستم خیلی پژمرده و بیرون شکسته و بیرون دیگه دلخوشی هم ندارم چشا برستم واقعا اجا دلخوشی براشتم نارا نبیرمه ایشا گودلی رستی رو خیلی ناراحتم این چند وقت اون ایشان هیچ ایشانه نچردم ایشانه رستی رو بعد پژمرده و برینه بالاخره تا این زریانه درست دوم خوبه تو رسم بجا آرمازه رو گای دیر فقط میخوام این ماجرا این نامه بفهمم من اجا کار آلمانی است توش دارم من این کار چی تا حالا با من طرف نرو بیره هرچه بخوای کار کنیم بلا به روزش برم گای بالاخره آرمان بلا آرمان بیا داخل آرمان بیا داخل کسی نیستی رو؟ نه اشکنی بیا داخل خدا شد بالاخره اومد خوبی آرمان؟ سلامتی سعید زندونی شده؟ ها از دیروز تا حالا بردنش زریان زراش کاسه چی بید الان زیبایت برن زده دارم خود کار دارم باید برم پس اون زنگ زیری گفتی یعنی گفتی حتما خطه برسون ایدم الا خبره کوره تو بیا الا بشی تا او یه تسوی بیان نه خوام برم یه دیگه چی منتظرمی لازی صحبت تکنه بیان سنی خوام حقیقتش آرمان در مورد این موضوع نامه خواستم با صحبت کنم یه نامه چی فرسته بیه دست در راضی به اون موضوع چه اون روز زنگ زدی دیگه گفتی نامه فرسته اونم داخل نامه سی نوشتی بی نه اصلا همچین نامه اینه نفرستم یعنی چه یعنی نکارت بی همچین نامه اینه نفرستم ولی حالا خدا نامم چه توصیب اون روزم وید موبایل بس چی اون وید پیش خواهر وید امور رو یه ذره بسی آشوبی امور بود با چی
سیت جریانی سیمی یه جریان تبی ایگه چو با خانواده دوری کو اصلا این موضوع و این دوستایی هیچ ربطی نداره مهم خمام چه قولی دارم با این درست قول سیمی دارم. خیلی با برادرت میتونم چه آدم نیست این شرایط تو هیچ خیلی مخالفت ایجاد کنه و صبح هزار تا ده مشکل ایجاد کنه حتی سیمه اولی بود آخرمون چلانتری برنده سیم تشکیلیه نه آرمانوی این اواخر این آخراش نگاری استیده گای قول چی بی گای حرفی نراشت الانم آرمانو به تا این فرصت استفاده کنیم تا الان نیرن داخل زندانه دو پیچرک تا چردی؟ حالا صدیق تا فچ یه کاره کنی حالا تا فچ بس کارم که حالا دست هم بگی همه روزا چه بخوای زشت ازدواج برگزار کنی روسی کنی یعنی سید آزانی بود داخل زندان مخصی میگم تا الان داخل زندانه بیا تا این فرصت استفاده کنیم حالا اصلا کار نه درست سید کنیم حالا اصلا نه سید خب همون برادرت وید یعنی وید هم یعنی کاری نمارده اصلا وید از یعنی به قدری که وید باید مبره سید نیست این جریانش دنیا خیلی وقت الان بایش مشکل داریم باید مبره آرمانوی با به دست صحبتی کنم راضیشی کنم اما بیا تا استید نیرنه و این فرصت استفاده کنیم این جریان حل کنیم حالا این جریان نامه چه هم تی ایگوی خبری ازش نرارم ده مطمئنم چه این یعنی نامه کار استید خشه خوش این نشخه نرده میخوام راستم بزنیم حالا آرمانوی من هم فچل مچل ناستی هم به خاطر همین اول از همه اول چه زنگ زرانستی جریان نامه دوم هستی این جریان من دیخوام رم یه زندگی داشته بوستی خان دنبال زندگی میخوام نه تصمیم تتسنه من دنی تنو ایرو واسم چه استید هی بیایتین ازلیتون کنه حالا فردا سیمون مشکلی زادی که خب چه مشکلی دنبال وقتی کاش. نگفتی حالا چه اصلا نس- قولی کنم خب بابا قوچه تو برادرت راضی کن خیلی حالا درسته استید حالا خواهر مو اصلا مخالفه خواهر من مخالف این مونه فکرم بکشی یه روزی بخوام موافقت کنم هزار تا اتفاق پیش بیاد مخالفه حالا من بوچه مثلا بخوام سلا و خواهرم نیارم ولی تو برادرت نیده با برادرت راضی کنی خیلی استید خب درست هردش مخالفن اما استید داخل زندانه و ویدن هیچ ربطی نراری زندگی خیلی مخواه حالا بطن نیستم چیه چی ده بخواد در مورد زندگی تصمیم بگیرم خمام مهم خمام الان میخوام ده برم پی زندگی میخوام ده خواه زندگی داشته بوستی خواهم خب زیان داخل زندگی من دخالتی کنه حالا تو فقط یه گوی فچی نکنی که با زندگی من نیست ربطی نهاره سعید زندگی برم ازدواج کنم برم وقتی صبح آزار و بی بیام نظامت ایجاد کنه سیمو هی برنده تشکیل رسیمو اون موقع خیلی تشکیل نه اونش ده بای مده بای مترفن هیچ وقت میترم که کاری بر علیت کنم من سعید موافق اما این دونو مطمئنم که سید موافقی چون که ای آخراش نگاه موافقی و نگاه روزیشی چردم ده ای جریان زرام وستد چه برده زندان این مطمئنی؟ ها آرمان مطمئنم چون که سید موافق بی ای ویده هر طوری بود روزی کنم روزی انوبی هم بچه نیستم بخوام ده تصمیم دارم سیخای زندگی بسازم حالا به ما بگم سیخ بگی فکر نکن الان اینو تحت فشار آرمان خوب هم فکرت بکن اما امیدوارم یه تصمیم خوبی بجاری چون که واقعا بوده نیتونم ایرو حالا بازم داخل زندونی برای برادر صحبت کن فعلا یه چی منتظرمه ولی بازم تایتلی یه خانواده تی برادر سینه راضی کنی چه فردا روزی من نگون به درد سر باز دوبار بخوام یا شغل به دست برم یا پرنده سیم تشکیل بده نرسون برم سر کارم حالا من چی کنی؟ کاری نبری؟ باشه ما فکرت بکن حالا باشه لا فکر میکنم بازم تایتلی سعی کن چه برای داخل زندون باید سید صحبت کنی خدا باش سلامت
مطمئنای نامه کار سید خوش نشکنه چشید نامه کار خوش بید ما امیدوارم که فکرش کنیم یه تصمیم خوبی بگیره در مورد زندگی چون واقعا مدت تماشا آرایی باستم سید قد اذیت نکنه امیدوارم یه تصمیم خوب و عاقلانه بگیره بگیریم که زندگیمون اما هم درستی گفت ترسش دی وید سیده میگه مشکل سین پیشی آرن ما دادگاه پاسدار این اخستر کار ما دادگاه پاسدار این ترس او رو در مشکل سیش پیش بیانده کارش از دست بره این هم درست دیگه اما تاسته داخل زندان باید موضوع رو حل کنیم یا با خشرید صحبتی کنم این موضوع رو درستی کنم راضی شد کنم یا هم من هنوز بچه نیستم که اینو بخوام در مورد زنده این تصمیم بگیرم من بخوام یه آدم بزرگیم هم با تصمیم درستی زنده با راضی شد کنم یا هم خواستی زنده این تصمیم میگیرم جای خانم از این به بعد یه زندگی خوبی داشته بود باید موافقت کنیم در مورد این موضوع ما امیدوارم آرمان فکرش کنه یه تصمیم خوبی بگیره چون که میدونی فرانکوان شنه آرایی زندگی کنم الان سیدن سید چند رو که داخل زندان بود حالا همین امروز فردا آزاری بود دوباره یا اذیت میکنه بازدارم؟ بلکه چه فاطمه؟ هیچ فایده نداشت گاهی نظر رشته ساختمونه با ساختمون برانسی حق بتن خون پرونده درست شده مسیش خون شکایتی چیده خون حق بتن بسونم الان فاطمه نیما هر قیمت تو بونی تو ساختمون به حق بتش چون ساختمون حق بته خمون چون ساختمون حق خمونه میشه بعد از لابر خیانت کنه و به همین راحتی بشه بته زرا بره مدینه اتنا هم بزدرشی الان ما با پای پرونده زران رو چشم مثل کاری کنیم چه زران مخمون طوری به زران خشیده خوش فکر کنه به نفشه برای سر پروندهش کار کنه یه چیزی جیش یاد چند بارم بهش گفتم بیا بای ما بیا شاهدی برسی ما تا سر پرونده ما خوب کار کنیم سعید محکوم کنیم هر حقی ما بی اومد ساختمون نصفش هم ایدیم تو ولی قبول نکردی میخوام ساختمونی خوام یه سرپناه داشته مصیبتی الان روی حیات هم زیدی یه تادر بزرگی هم زیدی
ولی باش گفتم گرام بزنه آخر شب با همین داخل همین صادر تخلیه کنی برای الان فاطمه سنرش نتیجه مونهیش که تایی سنر نبره داخل مزار هیچ وقت نام بچهش میاره سلام. خاصه نداره سرش بیاد چون چرا پیخونه ولی هر قیمتی رو ببینی رو چه ساختمونه بزنه و نمیتونه سخت اجازه نمیم سلام بیان سلام کن چه ببینی؟ سلام کن ها؟ ولی نه تا شهران تمام شروع فکر کنم مادرش نمونه بی تعاملم پیشی شده باش داره من داری خوش میزن دیدم سلامه الو شهران خوبی؟ هیام بیام الان بیام تمام برم و بیام تا باش شفاف نکنم برم مازه برم بیام رخت ریان و در بازی که تعمیر بزای درست کنم خب؟ Здравствуй. Что Несу. تسوي حاجة
سی استکان خبز دو زیر سیله جرونه او داخل یخ سال تراب هستم فردی